سلام علاقمندایی که به آشپزی علاقه دارین. نسرین هستم، سرویس غذایی نوابی که با 25 سال سابقه آشپزی در کانادا و اروپا آماده پذیرایی رسمی ها و عروسی های شما بودیم. حالا یک یوتیوب چینل درست کردیم که امید است ما را فالو کنین. امروز کباب شامی خانگی که یکی از کباب های بسیار لذیذ و شاهانه افغانستان است برای شما درست کردم و رسیپیش میتونین نگاه کنین. این دوتایی که در سرش تخم در وسطش تخم دارن این به نام نرگس کباب است که بر دیزاینش مانده میشه. کسایی دوست داشته باشم نوشه جان کنید. گوشت سرخی گوساله بدون استخوان 3 پوند، گشنیز تازه 1 دسته، کچالوی جوش داده 5 تا 6 عدد، سردک 2 دانه یا 3 دانه، پیاز پوست شده، مرچ تازه سیر، مرچ سیاه و گشنیز خشک، نمک و نخود قوطی جوشانده. حالا این را در دیگ مندازیم جوش میدیم، بعدا براتون طرز میده کردنش نشان میدم. گوشت رو خدا مندازیم در دیگ، دستای ما قبلا شستیم. گوشت رو مندازم که جوش بیایه و تفشه بگیریم. نمک هم به اندازه ضرورت مندازیم. این 5-6 دقیقه میمانیم که جوش بخوره. کف رویش میگیریم، باز زردک و پیاز هم مندازیم. علاقمندان آشپزی گوشت ما جوش آمد، نمک درش انداخته بودیم، کفایش هم تا اندازه ما گرفتم. این کفای آخریش هم از اینجا میگیرم. آوش پاک صفا برآمد. حالا زردک درش مندازیم، پیاز مندازیم، سیر سرش بسته میکنم برای مدت 20 دقیقه که گوشت نرم شد. گشنیز تازه و مرچ تازه را ماشین کردم. نخود قوطی 1.5 کپ گرفتم، از آب کشیدم و به اندازه از 1 کپ میدهش کردم در ماشین میده کن. 5 دانه کچالو را میده کردم. پیاز سرخ میده کردم و گوشتم که جوش داده بودیم. این گوشت بود قبلا جوش دادیم. گوشت را از آب بیرون میکنم. آبش پاک صفا برآمده. اگر کسی دوست داشته باشه میتونه از آبش استفاده کنه. کش کمی ترکاری پرتن و مثل سوپ پر نوشی جان کنن. زردکاش ماشین نمیکنیم چون زردک تنها برای مزه گوشتی. یمی گوشت گوساله بدون استخوان بود که قبلا یخنی کردیم، سرد شد و ماشینش کردیم. حالا موادایش مندازیم. 1/4 استی گشنیز خشک، تقریبا از 1/4 کمتر مرچ سیاه، دو دانه تخم مرغ، باز اگر ضرورت شد تکام مندازیم. کچالی را که میده کرده بودیم. نخود جوش داده، گشنیز تازه و مرچ تازه و سیر و پیاز. نمک هم به اندازه ضرورت مندازیم.
و تمام از زیره خوب مکس میکنیم تقریبا برای 2-3 دقیقه. فاینالی در بندازهای بسیار خود میگیریم و باید یکم لاله شد. کباب که اکثر مردم در شوای پایوزی، شوای خینه، ناشتایی درست میکنن. از جمله کبابای سرد است میشه شافیش هم درست کنید. فرقش که کباب کوفته ای است که کوفته خام نیست، گوشت سرخی بخته میشه. و کباب را در پارک و اینا مردم درست میکنن کباب کوفته ای است و کاملا جدا است. این از ذره زامت زیادتر است و لاکسام است. تخمم جور شدیم به خاطر وادی آخر است که مثلا تخوری میکشین دیزاینش میکنیم. این قسم کار میکنیم. قسمت‌های که یک ذره زیاد آمده ازش پس میکنیم که در نازک‌تر شد. باز وادی آخر که پخته شد دو نیمش میکنیم در وسط خوری میمونه. خب فرایر چالان کرده بودم در درجه بالا مونده بودم که خوب روغنش داغ شود. حالا در فرایر میچینم. این باید زیاد انداخته نشه که یکی به دیگه میچسبه. 5-6 تا فکر میکنم درش بس باشه. تقریبا 2 دقیقه در روغن سرخ شد که میبینیم که در روغنش بچکه پایین. رنگش باید کم مسئولی و کم شود. یعنی سعی کنیم که اصلا نمش کنیم. بالاخره به آخر پخته کردن کباب شامی خانگی رسیدیم. برای دیزاینش ما کاو میگیریم دور ریخت میچینیم. هر کس میتونه رقم مختلف شون خواسته باشه دیزاین بدن. مثلا بعضی از زیرش نام خشک میتونن دارن، بعضی از کاو اینا میتونن دارن. چپس هم برای دیزاینش میمونیم. بعضی قشاره که زباینش چپس داشته باشن میتونین چپس نورمال بگیرین یا چپس خانه. گشنیز تازه یا میتونین نانای تازه کنش خواسته باشین از فرش بندازین. نوش بیازه دسته گلاکاور درستش میدونیم بفرمش میدونیم نوش تازه میدونیم. لیموی زرد و لیموی سبز میتونیم داریم. مچ دلمه میتونیم داریم. هر رقم که شما بخواهیم که میشه دیزاین کنیم. یک دانش که مابینش تخم بود ایره توپه میکنم. دیزاین کباب شامی خانگی ما تمام شد. انشالله که خوشتون بیاید. لایک کنین، سابسکرایب کنین، کامنت کنین. تشکر. نوشی جان.